درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخشو که نوشته باربارا آن برنر هست براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. گاهی نیز عمل محو شدن چند دقیقه به طول می انجامد. همچنین ممکن است رنگ‌های دیگری روی آنها را بپوشانند یا خود به شکل لایه‌هایی در پشت رنگ‌های دیگر قرار گیرند. برخی از این قالب‌ها که بعداً در مورد آنها بحث خواهیم کرد، سالیان متمادی در حال باقی می‌مانند. هر اندیشه، احساس و تجربه در حال اثر کرده آن را تغییر می‌دهد. برخی از این اثرات همواره بر جای می‌مانند. شکل 1:11 الف حاله فردی را نشان می‌دهد. هنگامی که او آواز می‌خواند، شکل 1:11 به حالش توسعه می‌یابد و می‌درخشد. در این حال با بارقه‌های درخشان صاعقه‌وار و جرقه‌های آبی و بنفش، قوس و قزحی درست پس از حرکت نفسگیری به حرکت در می آیند. پیش از آن که او هر جمله تازه را آغاز کند، برای جلب توجه بیشتر شنوندگان حاله کلی او گسترش می یابد. مقادیر متنابهی از نور به طرف حضار رفته و حاله آنها به یکدیگر متصل می شوند. در حال تبادل عواطف بین خواننده و حضار، قالب‌هایی از سوی دو طرف تشکیل می‌شوند. این قالب‌های انرژی آگاهی به لحاظ رنگ و شکل در ساختار خود با افکار و عواطف گروه و موسیقی در حال اجرا رابطه دو طرفه دارند. عواطف گروه و موسیقی در حال اجرا رابطه‌ای دو طرفه دارند. در پایان اجرا این قالب‌ها از یکدیگر جدا شده به واسطه تشویق حضار از یکدیگر می‌گسلند. با این عمل قالب‌های موجود در حال پاک شده و حضار برای اجرای بعدی آماده می‌گردند. هنرمند و حضار هر دو با جذب انرژی خلق شده توسط موسیقی انرژی کسب می‌کنند. مقداری از این انرژی به طور ناخودآگاه به درون نفوذ کرده موانع انرژی را از بین میبرد و مقداری از آن در جهت اجرای قطعه بعدی مورد استفاده قرار میگیرد. هنگامی که فردی در مورد موضوع مورد علاقش سخنرانی می کند، حالش گسترش یافته رنگ زرد طلایی را نقره‌ای به خود می گیرد یا تحت تاثیر بارقه هایی به رنگ آبی در می آید. شکل 1:11 جیم در اینجا مجدداً همانند پدیده بین سخنران و شنونده رخ می دهد و این بار تأکید بر انرژی های ذهنی است که با رنگ زرد طلایی ظاهر می شوند. پس از سخنرانی حاله سخنران برای مدتی گسترده باقی می ماند، زیرا او هنوز تحت تأثیر عملش قرار دارد. در اینجا نیز تبادل انرژی و آگاهی دو جانبه صورت گرفته است. اکنون ارتعاش تعدادی از حضار بالا رفته است. شکل 1:11 دال حاله مردی را نشان می دهد که با حرارت درباره تحصیلات سخن می گوید. شنوندگان احتمالاً بخشی از رنگ صورتی زرشکی او را دریافت و در حاله خود ذخیره می کنند. این پدیده با بالا رفتن ارتعاشات شنونده تا حد ارتعاشات سخنران و تحت قانون القاء هماهنگ انجام می گردد. حضور عشق در حال با رنگ زیبا و ملایم سرخ مشخص می شود. این احساس گاهی رنگی طلایی نیز به همراه دارد. احساسات معنوی نیز دارای طیف‌هایی از رنگ‌های مختلف هستند. آبی برای آنکه از حقیقت سخن می‌گوید، ارغوانی برای معنویت، نقره‌ای یا طلایی برای خلوص. گاهی مردم رنگ‌هایی شبیه آنچه که دوست دارند بپوشند از خود ساطع می‌کنند. شکل 1:11 زنی را پس از برپا کردن کلاس کرب نشان می‌دهد.
رنگ سبز پوشش او که معمولاً به تن دارد به سلامتی جسمی و شفا مربوط است. در مثالی دیگر شکل 1.11 مردی را می‌بینیم که معمولاً رنگ بنفش کمرنگ را از خود ساطع می‌کند. این رنگ با یکی از پیراهن‌های محبوب او انطباق دارد و ظاهراً با عواطف عشقی و ملایمت طبع او نیز در ارتباط است. شکل 1.11 زنی را نشان می‌دهد که برای افزایش انرژی خود در مراقبه قرار دارد. در شکل رنگ‌های بسیاری را می‌بینیم که برخی از آنها در حرکتی سیالوار به سوی بخش پیشین حاله او جریان می‌یابد. مرکز اراده او که در میان استخوان‌های کتف واقع است تا حدودی قابل رؤیت است. هنگامی که زنی باردار می‌شود، حوزه‌اش گسترش یافته بسیار درخشانتر می‌گردد. در شکل 1.11 زنی را می‌بینیم که جنین 6 ماهه دختری را در شکم دارد. این مادر آینده گوی‌های آبی، صورتی زرد و سبز زیبایی را در حاله خود دارد که بر روی یکدیگر می‌غلطند و در امتداد شانه‌ها گسترش می‌یابند. موارد فوق فقط چند مثالی است از اینکه چگونه حوزه انرژی انسان با هر واقعه‌ای که در سطح فیزیکی و روانی روی می‌دهد پیوند داشته به طور ذاتی به آن وابسته است. موارد فوق چند مثال است از اینکه چگونه حوزه انرژی انسان با هر واقعه‌ای که در سطح فیزیکی و روانی روی می‌دهد پیوند داشته به طور ذاتی به آن وابسته است. خشم و سایر عواطف منفی. رنگ قرمز همیشه با خشم ارتباط داشته است، اما روزی پسر 11 ساله بسیار شاد و سرزنده من سرشار از شادی در حال بازی بود و مانند تصویر 2.11 الف انوار درخشان قرمز و نارنجی را از ناحیه سرش متساعد می کرد. کیفیت رنگ قرمز به گونه است که بر خشم دلالت می کند، اما رنگ قرمز مایل به نارنجی درخشان نشانه خشم نیست، بلکه به نیروی مرتعش حیات مربوط می شود. خشم توفنده خانمی که در نخستین جلسه کارگاه فریاد شرکت کرده بود در شکل 2.12 به تصویر کشیده شده است. او مقدار زیادی از عواطف مختلف را در قالب رنگ‌های گوناگون نشان می‌دهد. غلظت زیاد این رنگ‌ها در حاله به وسیله اشعه‌های قوی و درخشش‌هایی که در مسیر مستقیم از بدن به بیرون می‌تابند نشان داده شده است. فرد خشمگین دارای رنگ قرمز تیره است. هنگامی که او عصبانیت خود را بروز می‌دهد، این رنگ به شکل صاعقه یا جرقه‌های مدور از حاله او به بیرون شلیک می شود و از شخص دور می شود. شکل 2.11 جیم صحنه‌های مشابه این را به کرات در گروه‌ها و جلسات مختلف دیدم. بالعکس شکل 2.11 دال موردی را نشان می دهد که فرد خشم یا رنج خود را رها نکرده است. لکه قرمزی که از چاکرای گلو بیرون می آید به آرامی از حاله خارج می شود. لحظه‌ای بعد رهبر گروه چیزی به او گفت که به نظر من رنجاور بود. در این هنگام لکه قرمز به سرعت به طرف بدن او بازگشت و به مرکز قلبش وارد شد. هنگامی که این توده انرژی با قلب او برخورد کرد، او گریه سر داد. این گریه از نوع تسلی بخش نبود، بلکه تقریباً بیانگر این اندیشه درونی بود: بیچاره من که قربانی هستم. تعبیر من از این واقعه این است که او قلب خود را به واسطه خشم خود مجروح کرد. از سوی دیگر ترس در حال رنگ سفید متمایل به خاکستری و بافتی زبر دارد.
این رنگ شبیه رنگ چهره فردی است که متوحش شده است. ظاهر آن بسیار ناخوشایند و دارای رایحه‌ای زنده است. حسادت خاکستری متمایل به سبز کثیف و چسبناک است. این رنگ همانند رنگ سبز چهره افراد حسود است. اندوه خاکستری تیره است و مانند ابرهای سیاه دور سر شخصیت‌های کارتون بسیار سنگین است. عجز و بی‌حوصلگی احتمالاً دارای طیف‌های قرمز تند است، قرمز خشم. اما این کیفیات اکثراً به واسطه ارتعاشات غیر منظم خود مشخص می شوند و نیز به واسطه ضرباتی که به حوزه فرد خشمگین دیگر وارد می کنند و به وجود آورنده عواطفی بسیار ناخوشایند می باشند. غالباً عکس‌العمل دوستانی که مورد خشم قرار گرفتند ابراز مستقیم عواطف منفی است که برخورد با آن بسیار دلپذیرتر است. مثلا او به دوست خود خواهد گفت آیا تو عصبانی هستی؟ دیگری با خشم فریاد میزند نه. به این ترتیب مقداری از این انرژی آزاردهنده تخلیه میگردد. تأثیر مواد مخدر بر حوزه انرژی. مواد مخدری همچون LSD، ماریجوانا، کوکائین و الکل بر رنگ‌های درخشان و سالم حاله به شدت تأثیر می‌گذارند و همچون موارد بیماری لعابی اتری تولید می‌کنند. شکل 2.12 اثر استعمال کوکائین بر حاله فرد را نشان می‌دهد. این فرد که در جلسات حضور می‌یافت هر بار که در شب شنبه کوکائین استعمال می‌کرد، در جلسه عصر سه‌شنبه مقدار زیادی لعاب اتری چسبناک خاکستری در سمت راست صورت و سرش داشت، در حالی که سمت چپ نسبتاً دست نخورده باقی می‌ماند. من از او پرسیدم که آیا از یک مجرای بینی بیش از دیگری استفاده کرده؟ پاسخ او منفی بود. در برخوردهای بعدی هر بار که او کوکائین استعمال می کرد من متوجه می شدم تشریح تصویر فضولات اتری او را در ترک این عادت کمک کرد. شکل 2.11 واو حاله مردی را نشان می دهد که به دفعات متمادی LSD مصرف کرده و مقدار زیادی الکل نوشیده است. سبز قهوه‌ای کثیفی حاله او را پر کرده است. لکه سبز کثیف که به تدریج پایین آمد و تخلیه نشد به ترکیبی از عواطفی چون بی‌تفاوتی، خشم فروخورده، حسادت و رنج. چنانچه او می توانست این عواطف را تفکیک کرده ریشه آنها را بیابد و آنها را ابراز و تخلیه کند، اطمینان دارم که آن لکه به سایه های شفافتر و پاکتری از رنگ های مربوطه تجزیه می شد. یعنی رنگ های قرمز، سبز و خاکستری و پس از آن از بین می رفت. اما به دلیل وفور رنگ تیره در حوزه‌اش میبایست انرژی متنابهی را صرف از بین بردن لعاب اتری و سپس ارتقاء سطح ارتعاشی تا مرحله پاکسازی عواطف میکرد. ثقلی آشکار در حوزه انرژی. شکل 2.11 زال مردی را نشان میدهد که او نیز سالها مواد مخدری چون LSD و ماریجوانا را مصرف میکرد. نتیجه این عادات حاله‌ای سبز و کثیف بود. فضولات ناشی از این تجربیات در قسمت راست بالا ظاهر شده است. به نظر میرسد این فضولات دارای وزن هستند، زیرا او همیشه سرش را در زاویه‌ای نگاه می‌داشت که با در نظر گرفتن آن جرم به حالت تعادل باشد. این توده برای هفته‌های متمادی به همان شکل باقی ماند. هنگامی که او را از وجود این توده آگاه کردم توانست آن را رؤیت کند با استفاده از آینه. علاوه بر هر آنچه تاکنون گفته شد، برای محو کردن این توده او باید مواد مخدر را ترک کرده و حوزه‌اش را تصفیه کند. پیشنهاد من برای این کار علاوه بر فعالیت‌های ورزشی، روزه و رژیم مخصوص تصفیه است.
با این کار او قادر می شود حوزه انرژی خود را نیرومند ساخته و فضولات گرد آمده در آن را تجزیه کرده و آنها را پراکنده سازد. در شکل 2.11 مورد جالب توجهی از ثقل آشکار و لعاب غلیظ همراه با آن به تصویر درآمده است. این خانم در طی سالیان متمادی به اصطلاح دختر خوبی بوده، ولی ناگهان طغیان کرد. او دست از خوب بودن برداشت و طی یکی از جلسات بسیار خشمگین شد. صندلی‌های اتاق را واژگون کرد و حتی جعبه دستمال کاغذی را لگدمال و آن را تکه تکه کرد و با احساسی از آزادی جلسه را ترک گفت. اما هفته بعد ناخوش شد و به شدت از موضع خود عقب نشینی کرده با سردردی وحشتناک به مطب من آمد. وی با احتیاط حرکت می‌کرد و شانه‌اش را تا حد گوش‌هایش بالا نگاه داشته بود. در این هنگام من حبابی بزرگ از لعاب را در بالای سرش رؤیت کردم. به روشنی مشخص بود که این لعاب در همان جلسه آزاد شده و در آنجا جمع شده بود. پدیده آزاد شدن زهرابه در اثر اعمال بیو انرژی به خوبی شناخته شده است. جریان شدید انرژی زهرابه ای را به درون بافتها رها می کند. گاهی افراد پس از کار بدنی زیاد بیمار می شوند. این بیماری آنفولانزای عفونی نام دارد. بیمار من دیگر سرکش نبود، اما اکنون رفتاری نسبتاً مازوخیستی یعنی حالت خودآزاری نشان میداد. به پیشنهاد من جلسه شفا را با حرکات بدنی شروع کردیم. به او توصیه کردم بالاتنه خود را با حرکتی ناگهانی به طرف جلو خم کند. با انجام این کار توده لعاب به طرف جلو خیز برداشت و در حدود 75 سانتی متر در بالای سر او کش آمد. وی گویی تحت تأثیر وزن زیادی قرار گرفته باشد تعادل خود را از دست داد. شکل 2.11 سپس خود را کنترل کرد و آنگاه توده مذکور به سوی عقب جهید. گویی به وسیله فنری کشیده شده باشد. نزدیک بود از عقب سقوط کند. او به قدری ترسیده بود که مایل نبود این حرکت را تکرار کند. بنابراین تمرین بدنی زیادی انجام دادیم تا او حس کند که پاهایش با استحکام بر روی زمین مستقر شده و او را تحت حمایت گرفتند. این روش را استقرار میگویند. در پایان جلسه توده لعابی به شکل لایه‌ای نازک در دور بدن او پخش شده بود و سردردش از میان رفته بود، اما رهایی از تمام این لایه لعابی مستلزم چندین جلسه کار بدنی بود. تمرینی برای تشخیص ثقل آشکار در حوزه انرژی. تمرینی که غالباً در کلاس‌های آیکیدو انجام می شود به شما کمک می کند تا اثر سنگینی حال را تجربه کنید. بین دو نفر بایستید. آنها سعی خواهند کرد با گرفتن بازویتان شما را بلند کنند. بدین شکل که یک دست خود را روی بازو و یک دست دیگر را زیر آرنج قرار می دهند. به هنگام این عمل مراقب باشید که مستقیما به بالا نروید و از آنها بخواهید که فشاری در جهت دیگر به شما وارد نیاورند. در غیر این صورت تعادل خود را از دست خواهید داد. ابتدا برای اینکه ببینید چقدر وزن دارید این عمل را به صورت تمرین انجام دهید. سادگی یا دشواری عمل بلند کردن را تشخیص دهید. حالا سعی کنید تمرکز خود را به سوی بالا بفرستید. به کلمه بالا فکر کنید و به سقف اتاق تمرکز کنید. هنگامی که درجه تمرکزتان به حدی رسید که بتوانید در همان وضعیت باقی بمانید، از آنها بخواهید دوباره شما را بلند کنند. آیا این بار این عمل سهل‌تر انجام شد؟ حالا سعی کنید ارتباط خود را با زمین افزایش دهید. از نوک انگشتان پا و کف پا ریشه هایی به درون زمین بفرستید
و تا عمق زمین پیش روید. بر پیوند قوی و نیرومند خود با زمین تمرکز کنید. هنگامی که به خوبی متمرکز شدید، از آنها بخواهید دوباره شما را بلند کنند. آیا این بار سنگین تر شدید و بلند کردنتان دشوارتر شده است؟ احتمالاً همینطور است. قالب‌های فکری پراکنده در حوزه انرژی. در سالهایی که به کارهای انرژی درمانی اشتغال داشتم، متوجه پدیده‌ای شدم که آن را فضای متحرک مینامم. این فضاها شباهت زیادی به فضای تشریح شده در نقشه برداری دارند که در آن قطعه معینی از زمین دارای مختصات خاص خود است و این مختصات تعیین کننده عملیات ریاضی ممکن در آن قلمرو هستند. آنچه در مقیاس پسیکودینامیک وجود دارد فضاهای متصور یا سیستم‌های اعتقادی هستند. این فضاها از قالب‌های فکری تشکیل شده‌اند که با برداشت‌های صحیح یا نادرست ما از واقعیت ارتباط دارند. تفسیر واقعیت در هر قالب فکری منحصر به همان قالب است، مانند تعبیراتی چون همه مردها بیرحم هستند، عشق نشانه ضعف است و تحت کنترل بودن متضمن امنیت و قدرت می باشد. از مشاهداتم چنین نتیجه گرفتم که مردم در طی تجربیات روزمره درون فضاها یا سطوح مختلف تعبیری خود در حرکتند و واقعیت تجربیات توسط همان قالب‌های فکری تعبیر می‌شوند. در هر سطح یا فضای تعبیری جهان به گونه متفاوتی تفسیر می‌شود. قالب‌های فکری مذکور واقعیاتی صاحب انرژی و قابل مشاهده هستند و دارای رنگ‌هایی با غلظت‌های متفاوت می‌باشند. غلظت و شکل این قالب‌ها به واسطه انرژی یا اهمیتی که فرد به آنها می‌دهد تغییر می‌کند. عادات فکری ما پدید آورنده، شکل دهنده و محافظ قالب‌های فکری می‌باشند. هرچه افکار برجسته‌تر و روشن‌تر باشند، قالب آنان نیز چنین است. سرشت و نیروی عواطفی که به افکار مربوط می‌شوند تعیین کننده رنگ، غلظت و قدرت قالب هاست. این افکار می‌توانند آگاهانه یا ناخودآگاه باشند. مثلا مرور مستمر ترسی در ذهن می‌مانند: او می‌خواهد مرا ترک کند. خود خالق یک قالب فکری است. طرز عمل مشخصی که پدید آورنده قالب فکری است، به گونه‌ای است که گویی وقوع آن اندیشه مسجل است. حوزه انرژی هر قالب فکری در حوزه انرژی فردی که با او میاندیشیم اثری منفی باقی میگذارد. این روند به احتمال زیاد به دوری گزیدن فرد از ما میانجامد. به هر میزان که ما دانسته یا ندانسته به این قالب انرژی بدهیم، تأثیر اندیشه مربوط به این قالب در خلق نتیجه‌ای که از آن وحشت داریم بیشتر خواهد بود. غالباً این قالب‌های فکری به طور کاملاً طبیعی بخشی از شخصیتی هستند که فرد حتی به آنها توجه ندارد. آنها در کودکی آغاز به شکلگیری می‌نمایند و مبنای آنها استدلال کودکانه است و پس از آن در طی زندگی با شخصیت فرد عجین می‌گردند. این قالب‌ها همچون باری اضافی هستند که فرد آنها را با خود به این سو و آن سو حمل می‌کند و به تأثیرات آنها که بسیار زیاد است توجه ندارد. قالب‌های گردآوری شده یا سیستم‌های اعتقادی تأثیرات بسیاری را به سوی فرد جذب کرده شخصیت او را تحت تأثیر خود قرار می‌دهند. از آنجا که این قالب‌ها به طور عمیق در ناخودآگاه مدفون نیستند، بلکه در لبه خودآگاهی قرار دارند. به واسطه روش‌هایی چون تمرین‌های بدنی انرژی بخش، بازی با کلمات و مدیتیشن قابل اصلاح هستند. هنگامی که این قالب‌ها به حوزه آگاهی وارد شوند، با ابراز عواطف مربوطه و رهاسازی احساسات مربوط به
این قالب‌ها تغییر آنها ممکن می‌گردد. با این روش دیدگاهی روشن‌تر مبتنی بر تعبیراتی از واقعیت که سازنده قالب هاست اجازه ظهور می‌یابد. یعنی هنگامی که تعبیرات غیر معتبر شناسایی شده، به یاد داشته باشید که آنها از کودکی بر اساس منطق استوار گشتند. ادراک و رها گردند می توانند جای خود را به بینشی روشیافته تر و تعبیری روشنتر از واقعیت دهند که این نیز به نوبه خود به پدید آمدن تجربیات مثبت در زندگی منجر می گردد. در بطن بعضی از شخصیت‌ها این قالب‌ها با هم ارتباط متقابل دارند و آگاهی فرد به ندرت بدون آنکه سایر قالب‌ها در او تأثیر بگذارند به طور کامل در یک قالب قرار می‌گیرد. بنابراین فرد در طول زندگی روزمره شدیداً با تلفیقی از قالب‌های مختلف در تماس است. از سوی دیگر فردی که دارای شخصیت دیگری است ممکن است با طیب خاطر از یک فضای تعبیری به فضایی دیگر انتقال یابد، اما ابداً نسبت به ارتباط آنها با یکدیگر آگاه نباشد. وی احتمالاً نخواهد توانست این جریان پویا را درک کند و بنابراین در سرگشتگی به سر خواهد برد، به خصوص هنگامی که یکی از جریانهای مزمن چرخه‌ای در درون رها گردد. بدین ترتیب او احتمالاً در چرخه زمانی خودکاری قرار می‌گیرد که از یک اندیشه به اندیشه دیگر جریان دارد. در این حال او درگیر و گرفتار نومیدی باقی می‌ماند و تا زمانی که کل جریان انرژی خود را از دست نداده، او از آزاد کردن خود از این چرخه زمانی عاجز خواهد بود. سپس از آنجایی که چرخه قالب فکری تمام انرژی خود را تخلیه کرده است، به وضعیت متفاوتی از واقعیت وارد می شود و نخواهد دانست که چگونه از این چرخه خارج شده است. بدین ترتیب احتمالاً دفعه بعد نیز نخواهد توانست خود را از این چرخه خلاص کند. این چرخه ها می توانند هیجان انگیز و وجدآفرین باشند، مانند هنگامی که چرخه ای رها می شود و فرد تصور می کند کارهای عظیمی به انجام خواهد رساند و مشهور و ثروتمند خواهد شد، اما از تلاش عملی سهمناکی که در پیش دارد تا به چنان هدفی دست یابد مطلع نیست. برخی از چرخه ها ممکن است اثری معکوس داشته باشند، بدین ترتیب که فرد خود را در شرایطی بسیار بدتر از آنی که در حقیقت هست می‌بیند. در هر دو مورد او خود را نمی‌شناسد و موقعیت زندگی خود را تشخیص نمی‌دهد و احتمالاً بخشی از وجود خود را در نظر گرفته در آن اقرار می‌کند. شاید او از ابتدا استعداد پدید آوردن شرایط مطلوب در زندگی را دارا باشد، اما تلاش و صبر بسیاری در این میان ضروری است. در وضعیت منفی دوم او بخش‌هایی از خود را که نیاز به تغییر دارند می‌بیند، ولی فراموش می‌کند که این تغییر امکان پذیر است. ویلیام باتلر در کتاب چگونه حال را قرائت کنیم چنین اظهار می‌دارد که قالب‌های فکری معین تا زمانی که به واسطه نوعی انرژی درونی یا بیرونی که به عنوان چاشنی عمل می‌کند شلیک نشوند، به طور ساکن در حوزه انرژی باقی می‌مانند. در این هنگام، یعنی پیش از رها شدن، قالب‌ها در چرخه‌ای مزمن در درون حاله وجود دارند، اما رها نمی‌شوند، بلکه فقط انرژی خود را مصرف می‌کنند و تا هنگام کسب انرژی مجدد برای حرکت به حالت نهفته باقی می‌مانند. قالب‌های فکری از افکار نیمه آگاهانه و مبتنی بر عادت انسان و عواطف مربوط به آن انرژی کسب می‌کنند. آنها همچنین به واسطه جذب افکار و عواطف مشابه خود از افراد دیگر انرژی به دست می‌آورند. به عبارت دیگر، چنانچه در موردی خود را مرتباً مورد قضاوت قرار دهید، اعمال و عواطف شما از قضاوتتان تبعیت کرده و به زودی آشنایان شما به واسطه اعمال و عواطف شما همان تصور را دریافت و با شما هم عقیده می شوند. به عنوان مثال، اگر شما مدام به خود بگویید که بی زبان، بی ارزش، زشت یا چاق هستید، به زودی دیگران با شما موافقت خواهند کرد. این انرژی
به ذخیره شخصی شما افزوده می گردد و هنگامی که قالب فکری شما به قدر کافی انرژی کسب کند، یعنی به حد بحرانی برسد، آنگاه شلیک می گردد. سپس شما در وضعیتی قرار می گیرید که متقاعد می شوید گنگ، زشت، بی ارزش یا چاق هستید و این امر تا زمانی که انرژی قالب فکری مربوطه تخلیه شود ادامه خواهد داشت. البته از سوی نیز امکان دارد تأثیری خارجی را به خود جذب کنید که این عمل قالب را به همراه انفجاری از انرژی آزاد می کند. در هر دو مورد روش عمل همان است. این رهایی چرخه ضرورتاً منفی نیست، زیرا اگر فرد در یک دوره درمانی قرار داشته باشد قادر خواهد بود سد چرخه مزمن خود را شکسته و قالب چرخه‌ای مربوط را به طور اساسی نابود کند. به این وسیله او خواهد توانست در نوبت بعدی به خوبی آن را کنترل نماید. اگر شفاگر قادر باشد این واقعیات را تشخیص داده آنها را تشریح کند یا در توجیه آنها به بیمار کمک نماید، آنگاه شاید بتواند بیمار را یاری کند که هنگام انتقال از یک واقعیت به واقعیت دیگر خود را رها سازد. توضیحات شفاگر در مورد وضعیتی که بیمار در حال تجربه آن است، بینشی کلی در مورد کل روند به بیمار می‌دهد. این بینش عمومی به بیمار کمک می‌کند تا ناظر عینی و درونی برای خود به وجود آورد. ناظری که قادر است به هنگام آمد و شد به این فضاها آنها را به خوبی تشخیص دهد. به واسطه این تلاش بیمار و شفاگر قادر خواهند بود چرخه مزمن درون بیمار را به گونه‌ای روشن‌تر تشخیص داده و با هم راهی برای خروج از آن بیابند. به این طریق خواهند توانست در نوبت بعدی برای شکستن این چرخه چاره‌ای بیاندیشند. مثلا هنگامی که یک بیمار مشخصاً شیزوئیدی، نوعی شخصیت که تمایل به تفکیک زندگی عاطفی از عقلانی دارد، در این مورد به فصل 13 مراجعه کنید. در چنین وضعیتی گرفتار است، من فقط به سراغ تخت سیاه می روم و در همان لحظه ای که او وضعیت خود را تشریح می کند قالب مربوطه را رسم می کنم. هنگامی که او افکارش را با صدای بلند تکرار می کند، کمانی از فکر قبلی به آن که در حال توصیف آن است می کشم، چیزی نمی گذرد که تمام افکار چرخه‌ای روی تخت سیاه رسم و تشریح می شوند. معمولاً وجه بیرونی این قالب ها کاملاً محدود است، یعنی بیمار جزء کوچکی از واقعیت را تجربه می کند که طی آن تعاریف یا تمایزات با دیدی منفی و گاهی بی تفاوت نگریسته می شوند. به عنوان مثال او تصور می کند مردم خیلی متفاوت یا حتی خطرناک هستند. ممکن است بیماری عموماً معتقد باشد که در زندگی خیش قربانی است. زمان شکستن این قالب هنگامی است که بیمار قادر باشد یکی از افراد را برای مدتی که بتواند عواطفش را در رابطه با آن بیان کند در ذهن خود نگاه دارد. بهتر است این فکر مضمونی شدیداً عاطفی داشته باشد. معمولاً چنانچه بیمار قادر باشد خشم یا رنج ملازم این فکر را تحمل کند، خواهد توانست آن را بشکند و با سطوح عمیق‌تر قالب فکری ارتباط برقرار نماید. شکل 3.11 مثالی است در این مورد. در این مورد به خصوص هنگامی که قالب‌ها را می‌کشیدم، بیمار تصویر کلی آن را درک کرد و به واسطه این درک عمیق توانست خود را محور قرار داده از چرخه مزمن رها سازد. او در بطن قالب خشم قرار گرفته آن را ابراز کرد. آنگاه مسائل عمیق‌تر مطروحه را مشاهده نمود. بخش وسیعی از پوسته خارجی این قالب فکری به خصوص در حکم نقابی است که به بیمار از ورای آن مسئولیت پذیر را نمی بیند و به جای در پیش گرفتن روندی حاکی از مسئولیت پذیری دیگران را سرزنش می کند. انگیزه این عمل موجه جلوه کردن است. این روش نیروی او را تحلیل می برد و این تا هنگامی است که واقعیت عمیق‌تری که قلب قالب فکری را می‌سازد در دسترس قرار گیرد. هنگامی که بیمار در کودکی و در اثر تجربیات ناخوشایند آن دوران
دروناً احساس کرد که بد است و هیچ کاری در این مورد نمیتوان کرد. دریافت که در آینده فرصت تشخیص و ادراک کل ساختار فکری را خواهد داشت. به این ترتیب که در هنگام احساس در دام افتادگی ابتدا خشمگین شود و سپس به رنج نهفته در درون قالب فکری نفوذ نماید. او غالباً با متوقف شدن در سطح این قالب فکری از رنج درون آن اجتناب می‌کرد. بدین ترتیب در توهم متوقف می‌شد. با تجربه این رنج او خواهد توانست کودک و بالغ را یکی کند. کودکی که فکر می کند بد است و بالغی که می داند چنین نیست. معمولاً ابراز و آزادسازی عواطف کلیدی است برای گسستن الگوی فکری چرخه‌ای. در اکثر اوقات این قالب‌ها در نخستین مرحله متوقف شده‌اند تا فرد عواطف درون آنها را تجربه نکند. در طی زندگی روزمره شخص تلاش زیادی به کار میبرد تا از بکار افتادن قالب فکری جلوگیری نماید، چرا که این قالب ممکن است احساسی ناخواسته را برانگیزد. اگرچه فرد از موقعیت هایی که چنین عواطفی را برمیانگیزد حذر می کند، این عمل کاملا مؤثر نمی افتد، زیرا او مستمراً در کار تجدید نیروی قالب فکری است. با گذشت زمان در طی گذر از روند درمانی، قالب فکری به طور روزافزون با سایر بخش‌های شخصیتی ارتباط برقرار می‌کند. خصوصیات منفی به عملکردهای مثبت تبدیل می‌شوند و به شکل رنگ‌های درخشان بدون شکل به حاله طبیعی فرد افزوده می‌گردند. تصفیه حاله در جلسه درمانی. روش انرژی درمانی به گونه‌ای طراحی شده که رفع موانع انرژی را میسر سازد. این عمل از طریق تمرکز بر تمرینات جسمانی صورت می‌گیرد. در شکل 4-11 این رهاسازی دقیقاً به نمایش در می‌آید. با دراز کشیدن بر روی یک چهارپایه تشک‌دار، عضلات بالاتنه کشیده شده در وضعیت آزاد قرار می‌گیرند. به دنبال این عمل انرژی راکد آزاد شده و مانع برداشته می شود. این بیمار درست در بخش پیشین نخاع و نزدیک دیافراگم مانع نیرومندی از انرژی داشت. وقتی که بر چهارپایه انرژی قرار گرفت، این مانع به طور ناگهانی با انفجاری از انرژی رها شد. ابر انرژی به سرعت در امتداد نخاع بالا رفت و وقتی به سر بیمار رسید و تجزیه شده و به شکل آگاهی درآمد، مشاهده کردم که بیمار به فضای تعبیری دیگری وارد شد. او آغاز به گریستن کرده و یکی از تجربیات رنجاور دوران طفولیت را ابراز نمود. با ابراز بیشتر عواطف، ابر انرژی بیشتری آزاد کرد و آن ابر از حوزه انرژی او خارج شد. در اینجا میخواهم وقایعی را که معمولاً در جلسه درمانی رخ میدهند تشریح کنم. ابتدا به اطلاعاتی در مورد بیمار که من او را سوزان مینامم توجه کنید. سوزان زن بلوند زیبایی بود که در اواخر دهه دوم عمرش به سر می برد. حرفه او درمانگری، متأهل و صاحب دختری 2 ساله بود. او و شوهرش که او نیز به درمانگری اشتغال داشت، زندگی زناشویی با ثباتی داشتند و سرمشق همتایان خود محسوب می شدند. آنان در اوایل جوانی با یکدیگر آشنا شده بودند و این آشنایی به ازدواج منجر شده بود. 2 هفته پیش از تولد سوزان، پدرش در سانحه‌ای جان سپرده بود. مادر او با یک نوزاد یعنی سوزان و 2 پسر بچه مراقبت از آنها را به عهده داشت. با درآمد ناچیزی که او داشت و گاهی از همان نیز محروم بود، به ناچار از دیگران تقاضا کرد که سوزان را به خانه خود برده از او محافظت کنند. سوزان در 2 خانه بزرگ شد. یکی بسیار تمیز و منظم که اهالی آن مسیحیانی متعصب بودند و دیگری خانه آشفته مادرش. مادر او هرگز قادر نبود در چنین دوره مهمی جراحت از دست دادن همسر را مداوا کند. او
هرگز ازدواج نکرد، اما عشاق بسیاری داشت. از آنجایی که سوزان هرگز پدری نداشت، ازدواج زودهنگام پاسخگوی نیاز او به مردی بود که از او مراقبت نماید. ضمناً او همیشه از این می‌ترسید که مبادا نتواند ازدواج موفقی داشته باشد، یا اینکه می‌اندیشید برای داشتن چنین چیزی خود میبایست کامل و بی‌نقص باشد. یک روز صبح هنگامی که سوزان به جلسه آمد، بسیار شاد و سرحال بود و در باره واقعه‌ای که در طی هفته گذشته بین او و همسرش رخ داده بود با هیجان صحبت میکرد و دستانش را تکان میداد. در این حال ابری به رنگ صورتی و سفید از جنس شعف در حاله خود تولید کرد، شکل 511. اما وظیفه این شادمانی استتار عواطف عمیق‌تری بود که توسط حوزه انرژی او آشکار شد. مشاهدات من مانعی را در حاله او نشان داد، مانعی به شکل لکه‌ای تیره و خاکستری در مرکز خورشیدی که مربوط به ترس و چند احساس دیگر بود. مانع دوم در پیشانی بود، خاکستری روشن‌تر، نشانگر آشفتگی ذهنی که مستقیما با دردی عاطفی در قلب او ارتباط داشت. مقدار زیادی انرژی که نشانه فعالیت ذهنی بود در دو طرف سر او جمع شده بود. نیز مقدار متنابهی انرژی حیاتی جنسی مرتعش را در ناحیه لگن خود متوقف کرده بود، قرمز نارنجی. در حالی که به حرکت دادن دستان و صحبت شادمانه به پراکندن ابرهای نرم صورتی و سفید ادامه میداد، انرژی تابناکی به رنگ زرد از طرفین سر شروع به پوشاندن یا نقاب گذاردن بر ناحیه خاکستری عامل مشکل در پیشانی نمود. در عمل او به خود تلقین می‌کرد که شاد است و این کار را با پوشاندن لکه خاکستری به وسیله انرژی ذهنی انجام میداد. وقتی آنچه را که دیدم برای او تشریح کردم، بلافاصله تولید ابر صورتی غلط انداز را متوقف کرد و ناحیه خاکستری پیشانی رنگ اولیه خود را به دست آورد. در اینجا آرامش و متانت سوزان تماماً به ترس و رنج عاطفی بدل شد. آنگاه آنچه را که واقعاً در جریان بود بازگو کرد. او کمی پیش از آن که به جلسه هفتگی وارد شود، دریافته بود که مادرش به دلیل ابتلا به نوعی بیماری چشمی در بیمارستان بستری است. به گفته پزشک مسئول، این حالت نشانه یک بیماری خطرناک شبیه MS بود. به این دلیل سوزان بسیار پریشان بود و نیاز داشت که نیروی خود را به سوی تمامی عواطف گوناگونی که نسبت به مادرش داشت هدایت کند. او به واسطه مسدود نمودن انرژی حیاتی جنسی خود در ناحیه لگن و ایجاد مانع در جریان یافتن آن در امتداد پاها، مانع استحکام و استقرار خود در زمین به عنوان یک انسان میشد. بنابراین در حال حاضر فرستادن انرژی به سوی زمین و پیوستن او به بنیان انرژی، یعنی نیروی درون پاها و لگن، بسیار مهم بود. با انجام دادن تمرینات مربوط به لگن و پا به تدریج انرژی لگن را به سوی پایین فرستاد تا بدین وسیله زمینه مساعد برای اقدامات بعدی فراهم گردد. این انرژی به سرعت از پاها پایین رفت و او را به زمین متصل کرد و سپس در مدار بدن به حرکت درآمده نیروی بیشتری به دستگاه انرژی او افزود. با رفع مانع ناحیه لگن، تغییر در ضربان انرژی به همراه خود احساسی از امنیت درونی، انرژی جنسی و نیروی حیاتی به ارمغان آورد. انسداد ناحیه لگن به رفتار مادر او ارتباط داشت که در دوران بلوغ با انرژی جنسی او به درستی برخورد نکرده بود. سوزان هنوز می‌ترسید که مبادا مانند مادرش باشد. از آنجا که ارتباط چاکرای قلب و مرکز جنسی او قوی بود، در این مورد خطری واقعی وجود نداشت و به همین دلیل انرژی اینچنین به سرعت از پاها به پایین رفت و به زمین پیوست. هنگامی که آن انرژی به زمین رسید، سوزان دریافت که میتواند در عین تجربه
آن احساسات لذت بخش آنها را کنترل نماید تا بدین وسیله به گونه‌ای که خود مایل است از آنها بهره برداری نماید. در مرحله بعد او قادر گشت رنجی را که به دلیل بیماری مادر در قلب خود حس می کرد به زبان آورد و بدین ترتیب آغاز به گریستن کرد. این اقدام رنگ قرمز را از ناحیه قلب زدود. سپس کار را با تمرکز بر مانع بزرگ ناحیه شبکه خورشیدی ادامه دادیم. این مانع به نیازهای برآورده نشده دوران طفولیت مربوط می شد و او در این مورد مادر خود را مقصر می دانست. به این ترتیب تضاد و کشمکشی درونی در حوزه انرژی رخ می نمود. سوزان از یک سو به مادرش عشق می ورزید و به خاطر او رنج می کشید، از سوی دیگر به دلیل مطرود شدن دچار خشم بود. به عنوان مثال در ذهن خود مادر را اینگونه خطاب می کرد: تو مراقب من نبودی، من چرا باید مراقب تو باشم؟ ورود این تضاد به حوزه آگاهی و تشخیص آن لکه خاکستری ناحیه پیشانی را به تدریج آزاد می کرد. آزادسازی لکه سیاه مرکز خورشیدی مستلزم فعالیت جسمی زیادی بود. برای سوس کردن پیوند این لکه با مرکز خورشیدی او به پشت بر روی چهارپایه انرژیزا قرار گرفت. آنگاه طی تلاشی سخت نیمه تنه خود را به بالا و پایین حرکت داد تا مانع انرژی و محتویات آن را به سوی بالا براند. این مانع نه تنها نمادی بر عدم پذیرش مسئولیت توسط مادر او بود، بلکه نشانه‌ای بود از نیت سوزان برای سرزنش مادر به خاطر تمام محدودیت‌هایی که تا آن هنگام تجربه کرده بود. او به خاطر حفظ امنیت بخشی از محرومیت را در زندگی جاریش حفظ کرده بود. محرومیت حقیقی دوران کودکی در اثر تکرار به محروم کردن عمدی خود مبدل شده بود. لکه سیاه به قطر 10 سانتی متر در شبکه خورشیدی درخشیدن گرفت و در منطقه گسترده تری به قطر 20 سانتی متر توسعه یافت، اما مقداری از آن در حوزه انرژی باقی ماند. این دلیلی بود بر اینکه مشکل مذکور کاملا برطرف نشده است. از آنجا که این لکه حاوی مسائل عمده زندگی بود، برطرف شدن کامل آن مستلزم زمانی طولانی است. در مطالب بالا منظور از امنیت حاصل از محرومیت این است که او با مقداری محرومیت احساس آرامش می‌کرد و در این مورد احساسی کاملا طبیعی داشت. اصولاً ما آدمیان بیشترین امنیت را در آنچه که طبیعی و معمول قلمداد می‌کنیم می‌یابیم، صرف نظر از اینکه نفس آن عمل طبیعی و معمول باشد یا نه. این حد طبیعی در دوران کودکی ما تثبیت می‌گردد. به عنوان مثال در مورد سوزان این حد طبیعی در فضای زندگی خصوصی او متجلی شد. او در دوران طفولیت به دلیل نداشتن کانون گرم خانواده‌ای که از آن محروم بود دچار آشفتگی بود. کدام یک از آن دو خانه مؤمن حقیقی او بود؟ در واقع هیچ یک. به این ترتیب مشکل او همچنان پابرجا ماند و در نتیجه او تقریباً در تمام طول زندگی زناشویی 8 سالش در منزلی نیمه تمام زندگی کرد و هرگز منزلی تمام شده و دارای مبلمان نداشت که به خودش تعلق داشته باشد. هنگامی که بهبودی بیشتری یافت، در محیط مسکونی خود صاحب مبلمان زیباتری شد. این تغییر در حقیقت تجلی بیرونی تحولی درونی بود. با مطالعه نتایج مشاهدات حوزه انرژی به تدریج درک ارتباط بین بیماری و مشکلات روانی ساده تر خواهد شد. ما با انسداد راه عبور جریان انرژی عواطف خود را متوقف می سازیم. این عمل حوضچه‌هایی راکت از انرژی را در سیستم انرژی ما به وجود می آورد که چنانچه به مدت کافی در جای خود باقی بماند به بیماری جسمی منجر می گردد. در بخش 4 در این باره مفصلاً بحث خواهد شد. پیوند میان درمان با
روش پزشکی و شفا هنگامی تحکیم می‌یابد که بیماری را از این زاویه بنگریم. در بینش وسیع شفاگر تمامیت وجود انسان در نظر گرفته می شود. در امر شفا تفکیکی میان جسم و ذهن و عواطف و روح وجود ندارد. تمام این اجزا برای تندرستی انسان می باید با هم در تعادل باشند. تمرکز شفاگر بر اختلالات جسمی، روانی و معنوی است. بدون تأثیرگذاری بر سطوح روانی شخصیتی انجام شفاگر غیر ممکن است. هرچه شفاگر محرک‌های روانی بیمار خود را بهتر بشناسد، در یاری نمودن بیماران خود برای در پیش گرفتن خود درمانی موفق‌تر خواهد بود. مروری بر فصل 11. 1. مانع انرژی چیست؟ 2. مانع انرژی چگونه در حوزه انرژی انسان به وجود می آید؟ 3. چگونه تشخیص می دهید که مانع انرژی چه هنگام آزاد می گردد؟ 4. از بین رفتن مانع را چگونه از پایدار بودن آن تشخیص می دهید؟ 5. کدام یک از این پدیده ها پیش از دیگری رخ می دهند؟ پدیده حوزه انرژی یا جسم؟ 6. عواطف زیر در قالب چه رنگ هایی در حال ظاهر می شوند؟ ترس، خشم، عشق، شادی، آشفتگی، حسادت، نفرت. 7. چه رنگی در حال بهترین است؟ رنگ متناوب قرمز درخشان در ناحیه لگن یا سبز خالص پررنگ نزدیک قفسه سینه، یعنی منطقه شبکه خورشیدی. 8. اثر استعمال ماریجوانا بر حال چیست؟ تأثیر آن را در کوتاه مدت و دراز مدت تشریح کنید. 9. قالب فکری پراکنده چیست؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 10. تمرین مشاهده حاله دیگران را انجام دهید و آنچه را که می‌بینید تشریح کنید. 11. چرخه یکی از قالب‌های فکری را که معمولاً در آن اسیر می‌شوید از ابتدا تا انتها دنبال کنید. در ابتدا چه چیز موجب آن شد؟ منشأ آن کجاست؟ چگونه می‌توانید از آن رها شوید؟ این چرخه برای حمایت شما در برابر احساسات و عواطف چه عواطف عمیق‌تری را از چشم شما مخفی می‌دارد. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان رسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و من رو حمایت کنید. تا درودی دیگر، بدرود.